چیزی که باعث حرکت این ماشینا میشه چرخیدن چرخاشه. حالا اگه به جای استفاده کردن از نیروی چرخاش یه پروانه بزرگ جلوش بذاریم دقیقاً مثل هواپیما و به موتور وصلش کنیم و با دور بالایی به چرخه، حالا میتونه این ماشین رو تکون بده یا نه؟ منم هر جوری که حساب کردم نفهمیدم، پس باید تستش کنیم. برای اینکه بتونیم همچین کاری بکنیم اول باید کاپوتو کلا باز کنیم، یعنی که پیچاشو باز کنیم، درش بیاریم. بعدش یه سری شاسی از اینجاها و اینجاها میاد این مرکز که شافت پروانه‌مون رو نگه داره. جای رادیات ممکنه عوض بشه و سر فولی میلنگ ممکنه یه سری تراشکاری‌ها اتفاق بیفته. بریم برای طراحی. پیکانم آوردم توی نرم افزار، یه همچین نقشه‌ای بهش اد کردم و یه همچین پروانه‌ای براش ساختم. دقیقاً این ملخ ماست. اینی که چه شکلی این پروانه رو به بدن وصل کنیم و فعلا کاری نداره. این نقشه خوب برای توزیع بالاست. هر چقدر از مرکز به سمت خارج میریم، سرعت دورانی بیشتر میشه. محاسبات مکانیکه و به مراتب خمی که این بالا هم داره هم نرمتر و آرومتر میشه. یعنی همچین چیزی. هر چقدر که میایم جلو، خمش نرمتر و آرومتر میشه. یعنی همزمان دو تا خمو با هم دیگه داره. علاوه بر اینکه ایروفویله. به این شکل خاصی که میبینید میگن ایروفویل. بال هواپیما و ملخش از جنس ایروفویلن. زیاد وارد بحث‌های هواپیما و هوافضا نمیخوام بشم. ولی نه من نه هیچ کس دیگه توی این شهر همچین ایروفویلی نمیتونه بسازه. قبلا تلاش کردم ایروفویل معمولی صاف بسازم، نتونستم. این که دیگه اینجوری پیچ هم داره که اصلا نمیشه. پس به همین خاطر کلا ایروفویل کنسله و از پروانه پنکه میخوام الگو برداری کنم. ببین یه تیکه ورقی که خم خورده، این ساده ترین چیزیه که من میتونم توی این شهر بذارم. تقریبا سعی کردم از نظر مهندسی اون قواعد رو با خم در بیارم. یعنی هر چقدر که از نوک بالا میریم عقب، خم ما تیزتر میشه. امیدوارم که این ورق خم کردن نتیجه بده. که ما یه همچین شبه پروانه‌ای ساختیم، تکثیرش میکنیم و اون شماتیک جلویی رو برمی‌دارم. این یه چیزیه که ما باید یا خدا بسازیم. البته برای استارت کار من فقط دو تا پروانه میخوام بذارم، چون ساختن اینا هزینه برداره و اصلا نمیدونم که این قضیه آیرودینامیکش جوابه یا نه. حالا بعد این 4 تا پرا رو یه جوری با هم دیگه بس کنیم. من قسمت مرکزی که خواستم طراحی کنم یه چیزی به ذهنم زد. ما جهت چرخش موتور و پروانه رو حساب نکردیم. ممکنه اگه اشتباه حساب کنیم و این شافت مرکز رو اشتباه بسازیم و همینجوری وصلش کنیم به موتور، ممکنه به جایی که ماشین بره جلو بیاد عقب، یعنی برعکس بادو بده. به همین خاطر باید بفهمیم جهت موتور چیه. موتورهای بنزینی معمولا چپگرد میچرخن، ولی باید چک کنیم. همونطوری که دیدید چپگرد بود، یعنی تقریبا میشه گفت درستش کردیم. ولی بازم توی طراحی باید یه جوری طراحی کرد که اگه به مشکل خورد یه روزی موتور برعکس روشن شد، بتونیم پروانه رو در بیاریم برعکس جا بزنیم و جهتش درست بشه. بعد از گذشت روزها یه چیز خیلی خوب من طراحی کردم. یه عالمه با دوستان مشورت کردم و یه همچین چیزی شد. نگاه کن، هر پروانه‌اش یه همچین تعداد خمی داره. 3 تا خم داره، 1 2 و اینم سومی، که مجموعاً باعث میشه به این هاب وسطی بچسبه و زوایاش درست بشه. چرا از جنس ورق و خم ساختمش؟ چون که ذاتاً بالانس میشه. لیزر میبردش، دستگاه برک خمش میکنه و ذاتاً بالانسه. ولی اگه بخوایم خودمون بسازیم، جوشکاری کنیم، اصلا بالانس نمیشه و دوباره بالانس کردنش داستانه. این ملخ‌ها یه خورده خورده‌کاری داره ولی تقریباً اوکیه. حالا این قطعه مرکزی که داریم با این پیچ‌ها بالاهاش به هم دیگه وصل میشن و مجموعه کامل میشه. این چیزی که الان من میخوام بسازم دقیقاً 2 تا بال داره، ولی خب اگه تست کردیم جواب نداد 2 تا دیگه هم میسازیم و 4 تاییش میکنیم. یعنی این مجموعه اجازه بهمون میده این کارو بکنیم. یعنی این شکلی تستش میکنیم، اگه جواب نداد این شکلی میشه. مرکز کارم باید پر بشه، یه حالت قلمبه‌ای مانند مخروطی مانند توش داشته باشه تا هوا رو هدایت کنه به سمت بالاها. ولی اول باید پره‌ها رو بسازیم تا ببینیم چه شکلی ان و جواب میدن. اگه اوکی بود با پرینتر یه دونه مخروطی براش درست می‌کنم. یعنی دقیقاً منظورم یه همچین چیزیه. بعد دیگه مجموعه کامل میشه. حالا اگه به پیکانمون ملخش رو اضافه کنیم یه همچین شکلی میشه. حالا که جای ملخ مشخص شده، باید شاسی‌ها و شافتش رو طراحی کنیم. حدودی شافتی که داره رو انتخاب کردم. من فعلا برای طراحی 2 تا بولبرینگ صنعتی براش در نظر گرفتم که بتونم یه همچین شاسی براش طراحی کنم که دقیقاً میخوره جلوی پیکان. از جنس ورق ساخته شده و اگه ضعیف بود میتونیم بعد دوباره قویش کنیم. یعنی یه چند تا پروفیل از اینجا بکشیم به این گوشه ها. برای آخر شافتمون هم دقیقاً یه همچین چرخ تسمه‌ای میخوایم که این شکلی آخر شافت قرار میگیره، که دقیقاً این شکلی میره داخل موتور و وصل میشه به فولی میلنگ و اینجا نیرو رو انتقال میده به پروانه ما. منتها من این شاسی کوچولو رو برای این بولبرینگا ساختم که اصلا این بولبرینگا 3000 تا بیشتر نمیزنن، ولی دوری که ما باید از ملخمون بگیریم حدود 5 الی 7000 تاست. پس باید بولبرینگش رو اول پیدا کنیم، ببینیم چیه، سایزش چیه، مشخصاتش چیه و بعد براش طراحی کنیم. خب حالا چند تا کار دیگه مونده. یکی اینکه بریم بولبرینگا رو ببینیم تو شهرمون چی هست، قطعا گیرم نمیاد میدونم. و دوم باید طرحمون رو ببریم نشون تراشکار بدیم تا نظرمون هم بپرسیم، چون اون میخواد در آخر همه این شافت ها و بولبرینگا رو تراشکاری کنه و پولیاشو بسازه. باید حتما ببینید طرح رو. تنها بولبرینگ فروشی شهر ما
بولبرینگی که ما می‌خواستیم. این بولبرینگی که می‌بینید هم شعاعی رو تحمل می‌کنه هم محوری. خب به خاطر این لبه‌ای که داره و حالا مهارهایی که داره این تیپ چیزیه بولبرینگی که ما می‌خوایم. همه سایزش هست. خب یکی از بزرگترین سوالان برطرف شد که تیپ بولبرینگی که می‌خوایم استفاده کنیم چیه؟ این سبزایی که من استفاده کردم صنعتی ان و خودش جاپیچ داره، این شکلی بسته میشن. ولی این بولبرینگی که ما الان نیاز داریم دقیقاً باید کنس خارجیش براش هولدری نگه داریم که بتونیم پیچش کنیم. یعنی نقشه این پایه‌هایی که کشیدیم کلاً عوض میشه. چون که این ملخ قرار کل پیکانو به سمت جلو بکشه، این شفت به سمت جلو میره. یعنی علاوه بر نیروی شعاعی، نیروی محوری هم به این بولبرینگامون وارد میشه. پس انتخاب این بولبرینگ و نوع قرارگیریش و جاش خیلی مهم شده. بولبرینگ جدیدی که داریم باعث میشه شاسیمون این شکلی بشه که خیلی بهتره، ساختش هم آسان‌تره. وقتی با دور آروم میچرخه این شکلیه، وقتی که تون میشه این شکلی میشه. پیچایی که داره یه جوری باید باشن که راحتی شل نشه. نمیدونم شما کی داری ویدیو رو میبینی، ولی امروز 10 تیر شنبه است و من میخوام برم یه گاراژ پیش یکی از استادای قدیمی که خیلی کمک کرده که بتونم این همه قطع و لوازم بسازم. این استاد خیلی کمکم کرده. منم ببینم این سر پروژه پیکان، ببینیم میتونیم کمک کنیم، یه همکاری داشته باشیم با هم دیگه. منتها فاصله‌اش تا شهر ما حدوداً بکنم 20 کیلومتره، یعنی یه نیم ساعت 40 دقیقه راه دارم. پس باید تخت گاز رفت. چش زخم جدید من یکی از مخاطبا بهم داده. خب دقیقاً رسیدیم این گاراژ است. ماشین رو زدم اینجا به صورت آفرود. بچه این برنامه رو گرفت خودش داره کارش انجام میده. اینا رو قراره یکی یکی بتراشه. نهایتا وقتی تراشیده میشه ابزار میخوره میشه سگ دست نیسان، میگن سگ دست. استاد خیلی وقتش پر بود و همینطور کارگاهش هم شلوغ بود. یعنی خودش نمیتونست قطعه چیزی برای من تراشکاری کنه. خودم باید از وسیله و دستگاهش استفاده میکردم. منم تراشکاری بلدم ولی آنچنان حرفه‌ای نیستم که بخوام یه همچین پروژه استارت کنم جواب بگیرم. حالا توی این روستا یه دونه تراشکار دیگه هم هست. بریم اونم ببینیم که ببینیم توی این تر میتونه کمکمون کنه یا نه. دقیقاً تراشکاری مد نظری همچین جایی. فیلم دوباره نگرفتم، نتونستم. مشغول تعریف شدم ولی اوکی شد. ماشین میاریم میذاریم اینجا کاراشو انجام میدیم. قرار شد من یه سری قطعات بسازم فولیو. اون شفتش و بولبرینگاش اینا رو استاد تعیین میکنه که دقیقاً چی باشه. ولی خب اصل قضیه اینه که پیکان رو باید برداریم بیاریم اینجا. جاش هم مشخص شد که کجا انجام میشه. خب پاسی که تا اینجا گرفتیم فعلا متوقف میشه تا پست بعدی که شروع کنیم نقشه رو گرفتن و ساخت و ساز شروع بشه دیگه. اصلا همه طراحی‌ها توی یه پست باشه که علاقه‌مندان طراحی توی همین پست ببینن و علاقه‌مندهای تولید توی پست بعدی تولید این قطعات رو ببینن. چیزی که من فردا باید بسازم یه دونه این شاسی است که حالا درستش میکنم، دو تا از این بالاها و اون سبزی که اون وسطه. بقیه‌اش دیگه با من نیست. در اصل همش با منه. ولی خب من طراحیامو انجام دادم، بقیه‌اش تراشکاریه. و الان تنها کاری که شما باید انجام بدید حمایت کردن این ویدیوه. مهم نیست که پیکان جلو بره با نیروی باد یا نره. مهم اینه که تست کنیم ببینیم میتونیم یه همچین کاری بکنیم یا نه و به علممون افزوده بشه. پس حتما لایکش کنید، کامنت بذارید و منتظر قسمت بعدی باشید.